اورانیوم، یه فلز خاکستری رنگ به ظاهر بی خطر، ولی با قدرتی که میتونه شهر رو روشن کنه یا یه قاره رو نابود کنه. بیشتر ما این فلز با بمب و جنگ میشناسیم، اما تو این ویدیو با من همراه باش تا با بیانی ساده و به دور از اصطلاحات پیچیده با 10 تا از کاربردهای مهم اورانیوم غنی‌سازی شده آشنا بشیم و سری بزنیم به پشت درهای بسته و آزمایشگاه و نیروگاه‌ها، جایی که هر درصد غنی‌سازی اورانیوم کاربرد متفاوتی پیدا میکنه، کاربردهایی که به ندرت به گوش عموم رسیده. در انتهای ویدیو هم ببینیم چه کشورهای بزرگترین معادن اورانیوم رو دارن و چه کشورهایی بیشترین غنی‌سازی اورانیوم رو انجام دادن. شماره 1، تولید برق در نیروگاه‌های هسته‌ای. اورانیوم با غنای کم قلب تپنده نیروگاه‌های هسته‌ای. برای مثال 1 کیلوگرم اورانیوم با غنای 3.5% میتونه هزاران هزار کیلووات ساعت برق تولید کنه که معادل سوزوندن چندین تن زغال سنگه. در مقایسه زغال سنگ آلودگی شدید داره، گاز طبیعی تموم میشه، ولی اورانیوم میتونه بدون تولید گازهای گلخونه‌ای برق زیادی تولید کنه. مزایای استفاده از اورانیوم غنی‌سازی شده: تولید انرژی بسیار زیاد به سوخت کم، آلودگی کربنی نزدیک به صفر و نیاز کمتر به واردات سوخت نسبت به گازی نفته. و اما معایبش: هزینه بالای ساخت و نگهداری نیروگاه، مدیریت سخت پسماندهای هسته‌ای و خطر حوادث هسته‌ای. شماره 2، پیشران هسته‌ای زیردریایی‌ها. زیردریایی هسته‌ای با یه بار سوختگیری میتونه سالها زیر آب بمونه. این یعنی قدرت استراتژیک بی‌نظیر برای کشورها. با گازی دیزل چنین کاری تقریبا غیر ممکنه، چون نیاز به سوختگیری مداوم داره. USS ناتیلوس اولین زیردریایی عملیاتی با نیروی هسته‌ای در جهانه. زیردریایی کلاس اوهایو USS تنسی امریکا هم میتونه با یه بار سوختگیری هسته‌ای بیشتر از 30 سال کار کنه. این مدت هم به خاطر عمر طولانی سوخت هسته‌ای و طراحی کارآمد این زیردریاییه. مزیت‌های استفاده از اورانیوم غنی شده: برد عملیاتی بسیار طولانی، کاهش نیاز به توقف برای سوختگیری و قدرت بازدارندگی و حضور دائمی تو آب هاست. و معایبش: هزینه بسیار زیاد ساخت، پیچیدگی فنی و نیاز به خدمه متخصص با خطر نشت مواد رادیواکتیو. شماره 3، تولید ایزوتوپ‌های پزشکی. اورانیوم غنی شده برای تولید ایزوتوپ‌ها تو پزشکی بسیار با اهمیته. ایزوتوپ‌های تولید شده از اورانیوم تو تشخیص و درمان بیماری‌ها بی‌رقیبن. این مواد برای تشخیص سرطان، درمان تومور و حتی ردیابی عملکرد اعضای بدن استفاده می‌شد. سالانه میلیون‌ها نفر تو دنیا برای تصویر برداری از قلب، کلیه مغز و استخوان و تشخیص بیماری‌هاشون از این ماده استفاده می‌کنند. انرژی‌های دیگه هرگز چنین دقتی رو در تشخیص و درمان بیماری‌ها ندارند. نمونه‌هایی از دستگاه‌ها می‌تونیم به دستگاه گام کامرا برای تصویر برداری پزشکی هسته‌ای، اسپکت برای بررسی عملکرد اندام، لینک برای نابودی تومورها، پت اسکن برای تشخیص دقیق سرطان و بیماری‌های مغزی و تشخیصات براکیتراپی که منبع رادیواکتیو رو مستقیما به تومور میرسونه اشاره کنیم. برای استریل کردن تشخیصات جراحی یا تولید داروی خاص هم به همین تکنولوژی نیاز داریم. مزایای استفاده: نجات جون میلیون ها بیمار، دقت بالای تشخیص بیماری‌ها و امکان درمان هدفمند سرطان. و معایبش: نیاز به کنترل شدید زنجیره تامین، مشکل پسماند رادیواکتیو پزشکی و هزینه تولید و حمل و نقل بالاست. اگه تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کن. شماره 4، کشاورزی هسته‌ای. شاید عجیب باشه، اما پارت‌های به دست اومده از اورانیوم غنی شده و رادیوی ایزوتوپ‌ها تو کشاورزی استفاده میشن. با این تکنیک ها میشه آفات رو بدون سموم شیمیایی نابود کرد، سرعت رشد گیاها رو بالا برد یا حتی بذرایی ساخت که در برابر خشکسالی مقاوم باشن. مثلا تو هندوستان پارت‌های هسته‌ای باعث شده گونه‌های جدید گندم با 30% محصول بیشتر تولید بشه. مزایاش: افزایش تولید، کاهش استفاده سموم و حفظ محیط زیست. اما معایبش: هزینه تجهیزات پرتودهی، نیاز به دانش فنی بالا و خطر سوء مدیریت منابع رادیواکتیو. شماره 5، فضا و اکتشافات بین سیاره‌ای. کاوشگرای فضایی که به دورترین نقاط منظومه شمسی میرن، چون اونجا خورشید برای تولید انرژی کافی نیست، برق و گرمای مورد نیازشون رو از مولدهای هسته‌ای میگیرن
که سوختشون اورانیوم غنی شده است. فضاپیمای کاسینی که به زحل فرستاده شده از اورانیوم استفاده می‌کرد. کاوشگرایی مثل وایجر یا مارس روور برای تولید برق از مولدهای هسته‌ای کوچک استفاده می‌کنند. این سیستم‌ها می‌تونن برای ده‌ها سال بدون توقف برق تولید کنند. انرژی خورشید تو مریخ نصف زمین و در پلوتون تقریباً صفره. در حالی که یه راکتور هسته‌ای کوچک میتونه صدها وات برق مداوم تولید کنه بدون نیاز به نور یا سوخت اضافه. مزایای استفاده: کاوشگران سالها بدون نیاز به سوختگیری میتونن فعالیت کنن. تو محیط‌های سرد و تاریک فضایی انرژی پایدار و قابل اطمینان داشته باشن. و معایبش: هزینه بالای پرتاب و نگرانی از ورود مواد رادیواکتیو به جو در صورت شکست ماموریت. شماره 6: تسلیحات هسته‌ای. این کاربرد بخش تاریک داستانه. با اورانیوم بسیار غنی شده میشه بمب‌هایی ساخت که قدرت تخریبشون چندین برابر بزرگترین بمب‌های متعارفه. هیچ منبع انرژی دیگه‌ای چنین توان تخریبی نداره. مزایاش: بازدارندگی نظامی، ایجاد موازنه قدرت و قدرت استراتژیک جهانی. و معایبش: خطر نابودی گسترده، رقابت تسلیحاتی خطرناک و تهدید صلح جهانیه. شماره 7: تولید گرما برای مناطق قطبی یا فضا. در مناطقی که دسترسی به سوخت فسیلی سخت، راکتورهای کوچک هسته‌ای میتونن گرما و برق تولید کنند. زغال یا گاز در چنین شرایطی به سختی حمل میشه. مزایا: عملکرد مستقل از شرایط آب و هوایی، تامین انرژی مداوم و کاهش نیاز به واردات سوخت. و اما معایبش: هزینه اولیه بالا، خطر نشده رادیواکتیو و نیاز به مجوزها و کنترل‌های سخت. شماره 8: تولید هیدروژن از آب. با استفاده از حرارت راکتورهای هسته‌ای میشه هیدروژن از آب استخراج کرد. این هیدروژن بعداً به عنوان سوخت پاک استفاده میشه. اگرچه انرژی تجدید پذیر میتونن این کارو بکنن، اما توان هسته‌ای باعث میشه این فرآیند در مقیاس صنعتی قابل استفاده باشه. مزایا: سوخت پاک و بدون کربن، ظرفیت تولید در مقیاس بزرگ و استقلال انرژی. و معایبش: هزینه بالا نسبت به هیدروژن از گاز طبیعی، خطرات کاربرد، مواد رادیواکتیو و پیچیدگی فنی. شماره 9: شیلدینگ یا حفاظت در مقابل پرتوهای دیگه. اورانیوم میتونه به عنوان یه سپر در مقابل اشعه‌های خطرناک استفاده بشه. سادم این کارو میکنه، اما اورانیوم عمل کرده بهتری داره. شیلدینگ مثل یه سپر نامرئیه که جلوی پرتوهای خطرناک میگیره. بدون شیلدینگ پرتوها باعث بیماری‌های حاد، آسیب‌های سلولی، جایش‌های ژنتیکی و حتی مرگ میشن. خطر آلودگی محیط هم بالا میره. شیلدینگ نه فقط یه تکنولوژی، بلکه قلب امنیت تو دنیای هسته‌ایه. مزایا: حفاظت بهتر در برابر پرتوها، ماندگاری طولانی و کارایی بالا در صنایع حساس. و اما معایبش: وزن زیاد، هزینه بالا و خطر آلودگی در صورت آسیبه. شماره 10: آلیاژهای صنعتی در هوا و فضا. اورانیوم تو صنایع هوا و فضا برای تولید آلیاژی استفاده میشه که مقاومت بسیار بالا در برابر حرارت و ضربه دارند. این آلیاژها برای بدن موشک‌ها، ماهواره‌ها و فضاپیماها استفاده میشه، مخصوصا تو جاهایی که دمای بالا مثل ورود به جو وجود داره. قبل از اینکه بریم سراغ بخش نهایی، به نظر شما اورانیوم غنی شده ناجی آینده بشره یا تهدیدی برای بقا؟ لطفاً تو کامنت ها نظرتو بنویس. بر اساس آمارهای رسمی WNA، انجمن جهانی انرژی هسته‌ای، بزرگترین تولید کنندگان اورانیوم جهان در حال حاضر قزاقستان، کانادا، نامیبیا، استرالیا، ازبکستان و روسیه هستند. حالا ببینیم کدوم کشورها بیشترین غنیسازی اورانیوم رو انجام میدن. امریکا، روسیه، فرانسه، چین، ایران، بریتانیا، هند، پاکستان و کره شمالی در حال حاضر بیشترین غنیسازی اورانیوم رو انجام میدن. جالبه بدونید فرانسه تقریبا کل برق مورد نیازش رو از انرژی هسته‌ای میگیره. راستی اگه موضوع ویدیو نظرتون جلب کرد، پیشنهاد میکنم ویدیوهای بعدی ما با موضوع مکانیسم باشه و NPT رو حتما ببینید. این 10 تا کاربرد فقط بخش کوچیکی از ماجرا بود. اورانیوم غنی شده
دنیای بزرگتری داره که شاید روزی تو قسمت بعد پرده از اون هم برداریم. به امید صلح و امنیت و آرامش برای همه جهان.